سال گذشته گلکسی S23 FE تو بخش سخت افزار و شارژدهی خیلی خوب نتونست دل کاربرای سامسونگ رو به دست بیاره. امسال گلکسی S24 FE معرفی شد. بریم با هم ببینیم میتونه جانشین برحقی برای اون باشه یا نه. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. اول از همه باید تشکر کنم از فروشگاه موبایل اماد از اصفهان که این گوشی واسه بررسی در خیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم، بهتون توصیه میکنم حتما دنبالشون کنید. فروشگاه به شدت معتبر و کار درستیه. ویدیو رو لایکش کنید، اگرم کانال رو سابسکرایب نکردید حتما این کارو انجام بدید. بریم تو ویدیو دل و روده این گوشی رو براتون بکشم بیرون. بخش اول طراحی کیفیت ساخت. اما اول در مورد تغییری توی این گوشی میخوام بهتون بگم که حقیقتا نظر منو به خودش جلب کرد. لبه های فریم گوشی‌های سامسونگ معمولا تیزن و خیلی گوشی‌های خوش دستی نیستن، اما فریم این گوشی تو بخش پشتی یه مقدار امتداد پیدا کرده تا روی پنل پشت و یه کوچولو گردتر شده. همین موضوع باعث میشه که گوشی رو وقتی توی دست گرفتم حس بهتری باهاش داشته باشم. یه مقدار نسبت به نسل‌های قبلی خودش خوش دست‌تر شده و این برای من خیلی مهم بودش، چون نسل‌های قبلیش واقعا لبه‌هاش تیز بود و منو خیلی اذیتم می‌کرد. فریم این گوشی از جنس آلومینیوم، سمت راستش کلید پاور به علاوه کلیدهای تنظیم صداست که کلید پاور جایگیریش خیلی خوبه. کلیدهای تنظیم صدا خیلی بالاست، یعنی منی که حتی دست راستم باید انگشت شستمو بکشم تا به این دکمه‌ها برسه. پایین گوشی درگاه تایپ سی، اسپیکر اصلی، میکروفون اصلی، سمت چپش کلا هیچی نیست. بالای گوشی هم میکروفون دوم به علاوه اسلات سیم کارت هاست که از 2 تا سیم کارت همزمان پشتیبانی میکنه، از مموری هم پشتیبانی نمیکنه. پنل پشتی این گوشی دقیقاً مثل بقیه گوشی‌های سامسونگ از گلکسی 15 بگیر تا به گلکسی S24 FE و گلکسی S24 پلاس همشون از پشت شبیه به هم دیگن. بیرون زدگی دوربیناش در حد قابل قبول و در حد معقول. جنس پنل پشتی از گوریلا گلاس ویکتوس پلاسه و طراحیش هم کاملاً شفاف و براقه. الان چند دقیقه است این گوشی دست منه، میگیرم تو نور، خودتون ببینید به چه وضعی افتاده. خیلی کثیف میشه. تو بخش جلویی هم صفحه نمایش با گوریلا گلاس ویکتوس پلاس محافظت میشه. دوربین سلفی اون بالا توی پانچول نسبتا متوسطه، بالاترش هم یه شکاف ریزه که خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. اما حاشیه‌های صفحه نمایش نسبت به نسل قبلی به خصوص توی بخش چپ و راست یه مقدار کمتر شده، ولی هنوزم زیاده، به خصوص توی بخش پایینیش. آقا واقعا اینقدر حاشیه صفحه نمایش توی سال 2024 برای یه گوشی 700-800 دلاری که میشه 37 میلیون تومان تو کت من یکی نمیره. سال گذشته میگفتیم سال 2023 خیلی زیاده، الان شد سال 2024 بازم زیاده، سال دیگه هم دقیقاً همینطوره. خب تا کی میخوای سامسونگ عزیز اینجوری ادامه بدی؟ آقا اینقدر حاشیه صفحه نمایش تو کت من یکی نمیره. در کل کیفیت ساخت این گوشی واقعا عالیه. اینم یادم رفت بهتون بگم از IP68 هم پشتیبانی میکنه که دیگه کاملا میتونه ضد آب باشه، ولی خب بهتون میگم که چنین کاری انجام ندید. کیفیت ساختش واقعا عالیه، هیچ ایرادی نمیتونم بهش بگیرم. خوش دستیش نسبت به نسل قبلی بهتر شده، ولی این حاشیه‌های صفحه نمایشش واقعا تو مخ منه. صفحه نمایش این گوشی اسمش داینامیک امولد تو ایکسه. البته این اسم گذاری خود سامسونگ. سامسونگ به صفحه نمایشی که 120 هرتزیه و از استاندارد HDR10 پلاس پشتیبانی میکنه میگه داینامیک امولد تو ایکس. ابعادش 6.7 اینچ، رزولوشنش 1080 یا همون فول اچ دی و طبق ادعای سامسونگ میتونه روشناییش به 1900 نیت هم برسه. البته این مشخصات روی کاغذشه، توی عمل چجوریه؟ من دقت رنگی این صفحه نمایش رو تستش کردم، یه مقدار با چشم خودم توی رنگ سفید و خاکستری انحراف رنگی رو دیدم، توی بقیه رنگا مشکلی نداشت، ولی خب نسبت به این محدوده قیمت دقت رنگیش میتونست یکم حتی بهترم باشه. کنترل رفرش ریت توی این صفحه نمایش کاملا ساده انجام میشه. 2 تا حالت استاندارد و ادپتیو داره. حالت استاندارد 60 هرتز و حالت ادپتیوش هم میره روی 120. زمانی که لمس انگشتتون با صفحه نمایش قطع بشه برمیگرده روی 60. تا اینجا همه چیز خیلی نرمال و معمولیه، اما زمانی که آلویز آن دیسپلی رو فعال کنید یه دفعه میبینید که رفرش ریت رفت روی 120. توی گوشی‌های قبلی سامسونگ هم من این مشکل رو دیدم، یعنی اینکه شما اگر آلویز آن دیسپلی رو فعال کنید مصرف باتریت به طرز چشمگیری میتونه بالا بره. دریافت لمس این صفحه نمایش هم نسبت به نسل قبلی خودش یعنی S23 FE خیلی بهتر شده. اگه یادتون باشه سال گذشته S23 FE رو بررسی کردم، بهتون گفتم که دریافت لمسش یه مقدار کنده، صفحه نمایش با تأخیر پاسخ میده، ولی چنین مشکلی توی این صفحه نمایش اصلا نیست و دریافت لمسش واقعا خوبه.
کنترل نور توی این صفحه نمایش از نوع PWM با فرکانس فوق افتضاح 240 هرتزه. خیلی ساده بهتون بگم، اگر که شما چشمتون یه مقدار حساس باشه، به خصوص شب که نور صفحه نمایش کم میشه، عملا چشمتون رو اذیت میکنه. حالا میخواستم یه چیز بدتر بگم ولی خب دارم عفت کلام خودم رو حفظ میکنم. چشمتون شروع میکنه به سوختن و قرمز میشه. باید به این نکته توجه داشته باشید. از اون طرف درخشندگیش هم توی محیطهای بسته مثل منزل کاملا کفایت میکنه، اصلا نیاز نیست تا آخر زیادش کنید. تقریبا توی حالت دستی درخشندگیش به 500 نیت میرسه و توی محیط باز به 1400 نیت که باعث میشه شما توی محیط باز حتی زیر نور خورشید هم تمامی محتواها رو توی این صفحه نمایش بتونید به راحتی ببینید. در کل صفحه نمایش این گوشی برگ برنده خیلی خاصی براش نیستش. مثلا اگه این صفحه نمایش روی گوشی 20 میلیون تومانی مثل A55 بود میگفتم آقا صفحه نمایش خوبیه، ولی این صفحه نمایش برای گوشی 37 میلیون تومانی حقیقتا من انتظارم بیشتر بود. تو بخش امنیت سنسور اثرانگشت این گوشی از نوع اپتیکال زیر صفحه نمایش، جاش یکم پایینه، دقتش هم خوبه، ولی سرعتش دقیقاً مثل سنسورهای اثرانگشتیه که روی گوشی‌های میان رده‌ای سامسونگ، مثلا A35 و A55. حتما باید یه ثانیه دستتون رو روی سنسور اثرانگشت نگه دارید تا قفل باز کنه. یعنی اینجوری نیست که شلاقی انگشتو بزنی برداری قفل باز کنه. اما چیزی که توی این گوشی منو واقعا شگفت زدم کرد اسپیکراشه. اسپیکرهای این گوشی از نوع استریو دالبی اتموس هم پشتیبانی میکنه. بلندی صداش واقعا خوبه، کیفیت و کوالیتیش واقعا خوبه و حتی بیس هم میزنه. من باورم نمیشد، یعنی به جرئت میتونم بهتون بگم بهترین اسپیکری که روی یه گوشی سامسونگی غیر پرچمدار من دیدم مال این گوشیه. گذاشتمش کنار گوشی خودم S23 اولترا. کیفیت و کوالیتی و کوبش بیسش در حدود 5 الی 10% از اون ضعیف‌تر بود. واقعا اسپیکراشو من دوست داشتم. و بریم سراغ بخشی که همیشه تو گوشی‌های FAE سامسونگ یه مقدار بحثش جنجالیه، بخش سخت افزار. پردازنده این گوشی اسمش اگزینوس 2420 دقیقاً همون پردازنده‌ایه که روی S24 و S24 پلاس هم بودش، منتها فرکانس چند تا از هسته‌هاشو یه مقدار آوردن پایین‌تر، یه کوچولو ضعیف‌ترش کردن. توی عملکرد روزمره این گوشی واقعا خوبه. شبکه‌های اجتماعی، تماس گرفتن، پیام دادن، جابجا شدن بین برنامه‌ها، عملکردش خوبه، مگر اینکه مثلا گوشی خیلی داغ شده باشه یا مثلا شما از توی بازی میای بیرون تا 1-2 دقیقه بعدش یه مقدار گوشی توی جابجا شدن بین برنامه‌ها یه کوچولو گیج میزنه که البته خب چیز خاصی نیست، توی اکثر گوشی‌ها این موضوع دیده میشه. اما بریم سراغ تست‌های بنچمارکی که از این گوشی گرفتم. اولین تستی که ازش گرفتم تست گیک 6 که امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 1941 و بخش چند هسته‌ای 6160. توی حالت پرفورمنس اینو بهتون بگم که میگم حالت پرفورمنس، این برنامه‌ها رو می‌بردم توی گیمینگ هاب که پردازنده بتونه با تمام توانش کار کنه. توی حالت پرفورمنس بخش تک هسته‌ای شده 2047 و بخش چند هسته‌ای 6198 که برای این پردازنده و این سخت افزار امتیاز خیلی خوبیه. تست بعدی انتوتو بنچمارک ورژن 10 که امتیازش شده روی حالت عادی 1,551,000 و روی حالت پرفورمنس 1,585,000 که اینم واقعا امتیاز خوبیه. اما مصرف باتری و دمای گوشی خیلی بالا بوده. یعنی شما الان روی نمودار نگاه کنید، مصرف باتری این گوشی توی این تست 10% بوده. من روی گوشی‌های دیگه هم تست کردم بین 6 تا 7% مصرف می‌کردن که این یه مقدار میتونه نگران کننده باشه. تست بعدی هم 3D مارک بود که پایداری پردازنده گرافیکی این گوشی تقریبا شده 69-70% که پایداری خیلی جالبی نیست. اون پایین توی نمودارم دارید میبینید که از چرخه دوم افتش شروع شده. و آخرین تستی هم که از این پردازنده گرفتم پایداری CPU که واقعا اصلا کرک و پرم ریخ. پایداری CPU این گوشی روی حالت عادی شده 62%، یه پایداری واقعا بد دیگه، خودتون دارید نمودار رو میبینید. روی حالت پرفورمنس شده 68%. حالا اینجا میخوام یه توضیحی در مورد این نمودار بهتون بدم. زمانی که این تست رو من شروع کردم تا دقیقه 6 نمودار تقریبا خوب بود، پایداریش تقریبا حفظ شده بود. دمای گوشی اون لحظه بعد از دقیقه 6 رسید به 45-6 درجه و من دیدم که نرم افزار به صورت ناگهانی پردازنده رو محدودش کرد. یه 2 دقیقه همونجور نمودار پیش رفت، دمای گوشی وقتی از 47 درجه رد شد یه دفعه بیشتر محدود شد و یک هم گذشت
دمای گوشی به حالت نرمال که برگشت، نمودار دوباره با یه شیب ملایم رفت بالا، یه چند دقیقه‌ای همینجور ادامه پیدا کرد و باز هم محدود شد. ببینید دو تا نکته رو اینجا میخوام بهتون بگم. اولیش اینه که پردازنده این گوشی محدود نشده، یعنی داشت زور خودش رو میزد و واقعا گوشی داغ شده بود. و مورد بعدیش هم اینه که این پایین بالا شدن توی نمودار نشون میده که توی فعالیت‌های سنگین و پرفشار اینا میتونه خودش رو به صورت لگ و باگ نشون بده. اما حالا اصلا گیریم که این تستا همشون چرت و پرته. تو دنیای واقعی توی بازی‌های سنگین این گوشی چیکار میکنه؟ من قبلا تست گیمش رو گذاشتم، لینکش رو میذارم این بالا، حتما ببینید. یه سری اتفاقات عجیب غریب توی تستش افتاد که بهتون توصیه میکنم حتما ببینیدش. این گوشی ساده بهتون بگم، بازی پابجی و کال آف دیوتی و من روش تست کردم، اسکرین رکورد روشن کردم، بهش فشار آوردم، هیچ کدومش رو خوب اجرا نکرد. پردازنده این گوشی پردازنده قدرتمندیه ولی پایدار نیست. هم داغه، همین که پایداری خودش رو زود از دست میده. برای انجام کارهای روزمره، بازی‌های سبک و حتی ادیت ویدیو میتونه مناسب باشه، ولی برای اجرای بازی‌های سنگین مثل گنشین ایمپکت و نمیدونم کال آف دیوتی و پابجی و وارزون مناسب نیست این گوشی. البته اینم اضافه کنم که امروز 22 آبان ماه من دارم این ویدیو رو ضبطش میکنم. ممکنه فردا برای این گوشی یه آپدیت بیاد و اصلا این گوشی بشه آیفون 16 پرو مکس، ولی در حال حاضر که من این گوشی رو تستش کردم سخت افزارش برای انجام کارهای سنگین مناسب نیست. تو بخش نرم افزار این گوشی با اندروید 14 و وانیوهای شیشه‌ای عرضه شده و خود سامسونگ هم گفته که 7 سال بهش آپدیت اندروید میده. حالا یه سوال برای من پیش اومد، این که اصلا این گوشی 7 سال عمر میکنه؟ والا نمیدونم، ولی اینو میدونم چون خودم هم گوشی سامسونگ دارم. واقعا سامسونگ توی بخش آپدیت دهی یکی از بهتریناست. هر ماه پچ امنیتی آپدیت‌ها رو سر وقت میده و تو این زمینه واقعا عالیه. در مورد رابط کاربری این گوشی هم که خب اگه بخوام خیلی حرف بزنم زیاده گویی، خودتون میدونید رابط کاربری سامسونگ وانیوهای همه چیز شسته رفته ترتمیزه. وانیوهای 7 هم قراره چند وقتی که معرفی بشه. قطعا این گوشی جز اولین گوشی هاییه که وانیوهای 7 هم دریافت میکنه. اما یه نکته مهم در مورد نرم افزار این گوشی اینه که از گلکسی ای آی دقیقاً مثل گوشی‌های پرچمدار سامسونگ پشتیبانی میکنه. تمامی قابلیت‌هایی که توی گوشی‌های پرچمدار هست من قبلا براش ویدیو ساختم، میذارم بالا حتما ببینید. توی این گوشی هم هستش و شما میتونید به راحتی عین گوشی پرچمدار از این گوشی استفاده کنید. و بریم سراغ بخشی که همیشه توی گوشی‌های گلکسی اف ای سامسونگ یه مکافات به تمام عیار بوده، بخش باتری. ظرفیت باتری این گوشی نسبت به نسل قبلیش 200 میلی آمپر بیشتر شده، یعنی ظرفیت باتریش شده 4700 میلی آمپر. شارژر هم توی جعبش نیست. نهایتاً میتونه با توان 25 وات توی تقریباً 1 ساعت و 25 دقیقه 1 ساعت و نیم شارژ بشه. توی بخش شارژ شدن حرف زیادی واسه گفتن این گوشی نداره. از شارژ وایرلس و ریورس شارژ هم پشتیبانی میکنه، یعنی میتونه دستگاه دیگر رو هم شارژ کنه. حالا شارژ دهیش خوب شده یا نه؟ یعنی میتونه یه روز شارژ بده؟ باید بهتون بگم که آره، شارژ دهیش از نسل قبلیش واقعا بهتر شده، ولی هنوز هم در حد ایدئال نیستش. یعنی اگه شما مثلا استفادهتون نرمال رو به سنگین باشه، سنگین نه، نرمال رو به سنگین، از ساعت 8 صبح تا مثلا ساعت 8 شب میتونه راحت بهتون شارژ بده. ولی اگر بخواید خیلی زیاد ازش استفاده کنید، ساعت 5 و 6 بعد از ظهر شارژش تموم میشه. در کل شارژ دهی این گوشی نسبت به نسل قبلیش واقعا بهتر شده، ولی بازم میگم هنوزم در حد ایدئال نیستش. و بریم سراغ آخرین بخش این بررسی، بخش دوربینای این گوشی. دوربین اصلی این گوشی 50 مگاپیکسل با f1.8 مجهز به لرزشگیر اپتیکال و فوکوس خودکار. دوربین اولترا وایدش 12 مگاپیکسل با f2.2 که از فوکوس خودکار پشتیبانی نمیکنه. دوربین تلفوتو 8 مگاپیکسلی با f2.4 که از لرزشگیر اپتیکال و فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه و در نهایت دوربین سلفی که 10 مگاپیکسل f2.4 و از فوکوس خودکار هم پشتیبانی نمیکنه. بریم توی عکس‌ها و ویدیوهاش ببینیم چیکار است. عکسای دوربین اصلی این گوشی به صورت پیش‌فرض 12 مگاپیکسل ثبت میشه. این عکس‌ها تو نگاه اول فوق‌العاده جذابه، دقت رنگیشون خوبه. منتها بعضی از رنگا رو یه کوچولو پررنگ‌تر ثبت میکنه که البته مهم نیست، باعث میشه عکس جذاب‌تر باشه. داینامیک رنجش در سطح خوبیه، سوژه‌های نزدیک جزئیاتشون خوبه، ولی سوژه های دورتر یه مقدار حالت محو شدگی پیدا میکنه که البته با توجه به 12 مگاپیکسل بودن عکسش یه چیز کاملا طبیعیه. ایراد اصلی این عکس‌ها نویز زیادشه که اگه یکم شرایط نوری بد باشه، به خصوص توی نقاط تاریک تصویر، نویز به وفور دیده میشه.
عکسای دوربین اصلی این گوشی رو حالت 50 مگاپیکسل و به جرئت میتونم بهتون بگم یکی از بهترین نمونه هاست که تو رنج قیمتی 30 تا 40 میلیون دیدم. دقت رنگی فوق‌العاده عالیه، داینامیک رنج به طرز چشمگیری بهتر میشه، سوژه های دور و نزدیک به بهترین شکل ممکن پردازش میشن و جزئیاتشون واقعا خوبه. اما اتفاق خوبی که روی حالت 50 مگاپیکسل میفته اینه که نویزا به طور چشمگیری کاهش پیدا میکنه. من واقعا عکساشو روی این حالت خیلی دوست داشتم. عکسای دوربین اولترا واید این گوشی هم تو نگاه اول خیلی خوشگل و جذابه. دقت رنگی این عکس‌ها خوبه، داینامیک رنجش نسبت به دوربین اصلی یکم ضعیف‌تر میشه، جزئیاتش هم نسبت به اینکه اولترا واید 12 مگاپیکسلیه واقعا خوبه. اما مشکل بزرگ این عکسام نویز زیادشه که تو همه جای تصویر دیده میشه. عکسای دوربین تلفوتو دقت رنگی و داینامیک رنجشون واقعا عالیه و به طور کلی عکسای خوب و قابل قبولی هن. اما دو تا ایراد اساسی دارن. یک، سوژه هایی که یکم دورتر باشن جزئیاتشون شدیداً افت میکنه و دو، نویز توی همه جای تصویر دیده میشه. البته با توجه به 8 مگاپیکسل بودنش دیگه توانش در همین حده، بیشتر نمیتونه. البته اینم بهتون بگم که این دوربین توی شرایط نوری مصنوعی عملکردش شدیداً افت میکنه و نویز تصویرش هم به طرز وحشتناکی زیادتر میشه. اما این دوربین روی زومای بالاتر حقیقتا منو یکم شگفت زدم کرد. روی زوم 5 تا 10 برابرش هم عکسای خوبی میگیره. البته انتظار نداشته باشید که روش زوم کنید و جزئیات زیادی ببینید. همین جوری عکساش قابل استفاده است. تا 20 تا 30 برابرم زوم میکنه که دیگه اونا کلا میرن تو در و دیوار. عکسای پورتری این گوشی با دوربین اصلی به صورت 1 و 2 برابر و با دوربین تلفوتو به صورت 3 برابر زوم ثبت میشه. خیلی ساده بهتون بگم رو حالت 1 و 3 برابر عکساش عالیه. سوژه از پس زمینه خیلی خوب جدا میشه، جزئیاتش عالیه، داینامیک رنج و وایت بالانس هم خیلی خوبه. اینم بهتون بگم که در مورد سوژه های غیر انسانی هم عملکردش واقعا عالیه. عکسای دوربین سلفی این گوشی رو به جرئت میتونم بهتون بگم تو رنج قیمتی خودش قطعاً یکی از بهتریناست. دقت رنگی عالی، داینامیک رنج عالی و جزئیات سوژه هم خیلی خوبه. عکسای پورترش هم دقیقاً به همون شکل، در این حال سوژه رو هم از پس زمینه توی اکثر مواقع خیلی خوب جدا میکنه. دوربین اصلی این گوشی نهایتا میتونه با کیفیت 8K 30 فریم ویدیو بگیره که هم حجم ویدیوهاش خیلی زیاده، هم من با کیفیتش حال نکردم. اینجا با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو گرفتم. دقت رنگی و داینامیک رنجش واقعا خوبه، وضوحش هم عالیه. لرزشگیری این دوربین هم میتونه تکونای نسبتا شدید و تا حد زیادی خنثی کنه. فوکوس کشی توی این دوربین هم اینجوریه که سوژه باید حتما نصف تصویر رو بگیره تا بتونه روش فوکوس کنه. گاهی وقتا یکم گیج میزنه، به خصوص زمانی که سوژه یکم کوچیک باشه. ویدیوهای دوربین اولترا واید دقت رنگی و داینامیک رنجشون خوبه، لرزشگیری هم توش خوب انجام میشه. وضوح ویدیوهاش هم توی شرایط نوری خوب هی بدک نیست، ولی اگه شرایط نوری یکم ضعیف باشه وضوحش شدیداً افت میکنه و پر از نویز میشه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم داینامیک رنج و دقت رنگیش خوبه، لرزشگیریش هم اینجوریه که اگه وایساده باشی یا نهایتاً آروم راه بری میتونه لرزش‌ها رو تا حد زیادی خنثی کنه. اما وضوح این ویدیوها به خصوص توی سوژه‌های دورتر خیلی واسم جالب نبود. من حقیقتاً انتظارم ازش بیشتر بود. اما یه ایرادی که من توی ویدیوهای این گوشی پیدا کردم این بود که یه وقتایی که داشتم بین دوربینا سویچ می‌کردم، وقتی میرسیدم به دوربین تلفوتو انگار نمیتونست فوکوس کنه، تصویر کلا مات میشد. شاید با آپدیت نرم افزاری حل بشه. خب اینم از ویدیو دوربین سلفی که میتونه تا 4K 60 فریم ویدیو بگیره. کیفیت ویدیوهاش واقعا عالیه. شما آسمونو ببین، داینامیک رنجش فوق‌العاده است. رنگاش هم که طبیعیه، تقریبا یه مقدار رنگا رو پر جنب و جوش‌تر داره نشون میده، ولی خب فدای سرش. جزئیاتش هم که خیلی خوبه، زاویه دیدش هم عالیه. دوربین سلفیش واقعا ویدیوهای خیلی با کیفیتی میگیره. خب بریم سراغ عکسای شبش. عکسای دوربین اصلی این گوشی توی شب تمامی فاکتوراش خوبه بجز جزئیات و البته نویز زیادش. حالا روی حالت نایت مود به جای اینکه بیاد سرعت شاتر و ایزو رو کاهش بده، کلا به ایزو دست نمیزنه، فقط سرعت شاتر رو از 1/17 میکنه 1/10. خب این رفتار دوربین اصلا حرفه‌ای نیستش. تنها اتفاقی که روی حالت نایت مود میفته اینه که یکم نویزا کمتر میشه و با ادیت نرم افزاری حس جزئیات بیشتر به ما میده. عکسای دوربین اولترا واید توی شب تنها مزیتش اینه که یه چیزایی فقط توش پیداست، همین، وگرنه جزئیاتش اصلا خوب نیست. نویزم که قربونش برم توش بیداد میکنه. اما این دوربین رفتارش روی حالت نایت مود حرفه‌ای تر از دوربین اصلیه. مثلا این عکس با سرعت شاتر 1/17 ثانیه و ایزو 3200 گرفته شده که روی حالت شب سرعت شاتر اومده روی 1/8 ثانیه و ایزو هم اومده روی 2000 که نتیجه شده این عکس با کیفیت که میبینید.
دوربین تلفوتو این گوشی تو شب بدون حالت نایت مود عملاً به درد لای جرز دیوار میخوره، اما روی حالت نایت مود با سرعت شاتر و ایزای پایینتر عکس میگیره که همچین عکس با کیفیت و پرجزئیاتی رو تحویل میده. البته توجه داشته باشید چنین عکسی رو نمیشه با دست گرفت، حتما گوشی باید روی سه‌پایه باشه. البته یه نکته هم بهتون بگم که اگر نور محیط کافی نباشه دوربین تلفوتو کلاً از مدار خارج میشه و همون دوربین اصلی میاد به صورت دیجیتال 3 برابر زوم میکنه که هم توی حالت عادی هم توی حالت نایت مود یک کثافت به تمام عیار بهتون تحویل میده. عکسای پورتری این گوشی هم توی شب فقط به صورت 1 و 3 برابر زوم خوب ثبت میشه. دقت رنگیش خوبه، جدا کردن سوژه از پس زمینه نسبتا خوبه، جزئیاتش هم قابل قبوله ولی همچنان نویزو داره. تازه اینایی هم که گفتم به شرطیه که نور محیط خوب باشه وگرنه توی هیچ کدومش عکس خوبی نمیگیره. دوربین سلفی این گوشی توی شب اگه نور محیط خوب باشه یه همچین عکس با کیفیتی میگیره، اما اگه نور کم باشه جزئیات شدیداً کاهش پیدا میکنه و عکس پر از نویز میشه. ولی روی حالت نایت مود نویزا به شدت کمتر میشه، عکس روشن‌تر میشه و جزئیاتش هم الان میتونم بگم که قابل قبوله. این عکس الان قابل استفاده است. ویدیوهای دوربین اصلی توی شب واقعا خوبن به شرطی که نور کافی باشه. دقت رنگیش عالیه، جزئیاتش خوبه، لرزشگیریش هم توی شب اینجوریه که اگه آروم راه بری لرزش ها و کشیدگی توی منابع نوری رو میتونه کنترل کنه، ولی اگه مثلا بدوی نه کاری از دستش بر نمیاد. فیلم های دوربین اولترا واید این گوشی توی شب اصلا وضوحشون خوب نیست، مگه اینکه اطرافتون خیلی روشن باشه که خب دیگه با روز فرقی نداره که کاریه. تنها مزیت این فیلم ها اینه که نسبتا روشنه، لرزشگیری هم توش قابل قبوله، البته اگه تکون شدید نخورید. ویدیوهای دوربین سلفی این گوشی هر چقدر تو روز خوب بود تو شب چنگی به دل نمیزنه. میبینید که پر از نویز، رنگاش تا حدی قابل قبوله ولی خب جزئیات نداره مگر اینکه خیلی روشن باشه محیط. الان من میام دقیقاً کنار چراغ، ببینید الان اینجا خوب شد، وگرنه اگر که نور نرمال باشه شب باشه یه همچین چیزی میگیره که فقط کار رو راه میندازه. فیلمای دوربین تلفوتو این گوشی هم توی شب نیاز نیست دیگه من توضیح بدم، خودتون متوجه میشید میخوام چی بگم. اما اینجا میخوام یه جمع‌بندی داشته باشم روی دوربینای این گوشی. ببینید دوربینای این گوشی بدون نقص نیست، مثلا بهتون گفتم توی خیلی از عکساش نویز دیده میشه ولی واقعا مزایاش بیشتر از معایبشه و من واقعا دوربیناشو دوست داشتم. خب اینم از بررسی گلکسی S24 FE. بریم سراغ بخش جمع‌بندی. این گوشی توی اکثر بخش‌ها نسبت به نسل‌های قبلی خودش واقعاً بهتر شده. البته صفحه نمایشش که نه تقریباً همون قبلیه، ولی خب توی اکثر بخش‌ها واقعاً بهتر شده. مثلا شارژ دهی توی نسل‌های قبلی افتضاح بود. حداقل شما روی شارژ دهی این گوشی یه روز کاری میتونی الان حساب کنی. گوشی خوبیه، اما اگر شما گیمر حرفه‌ای هستی، مثلا گنشین ایمپکت بازی می‌کنی، پابجی، کال آف دیوتی، این گوشی برای بازی سنگین مناسب نیستش. مثلا اگه از یه گوشی پایین رده شیائومی یا سامسونگ بیاری این گوشی میگی به به چه چه خیلی هم خوبه، بله، ولی نسبت به هم رده های خودش توی اجرای بازی حرفی واسه گفتن نداره. یه نکته دیگه هم هستش، قیمت این گوشی الان 37 تومنه که نسبت به رقیبای دیگه‌اش کار براش واقعا سخت میشه. اگر قیمتش بیا تقریبا روی 32 تومن 33 تومن به نظرم گوشی خیلی خیلی ارزشمندی میشه. امیدوارم که از این بررسی خوشتون اومده باشه. خیلی مخلصم. خدافظ.